سلام دوستان، خوش اومدید به چنل خودتون. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. نفر اول لیست ابر 100 ساله‌های جهان به نام خانم ژان لوئیس کامان ثبت شده. ایشون اهل فرانسه بودن با 122 سال سن. خانم ژان لوئیس در هر دو تا جنگ جهانی هم حضور داشتن. خانم لوئیس سن 85 سالگی تا سن 110 سالگی را هم به شمشیر بازی وقتشون رو میگذروندنشون. هفته 1 کیلو شکلات مصرف میکردن، عاشق شراب بودن و سیگار همیشه میکشتن، روزی 2 خلوت زیاد بودن. نفی تاجیما 120 ساله از کاگوشیما ژاپن و آخرین بازمانده از قرن 19 میلادی بود. بچه‌ها سال 1396 خودمون هم پیرترین انسان زنده جهان شناخته شده. بچه‌ها تاجیما 9 تا بچه داشته و همسرش تو سن 95 سالگی از دنیا رفته. غذای مورد علاقه تاجیما هم ماهی قزل‌آلا بوده. خدا بیامرز. کان تاناگا 119 ساله از ژاپن. تاناگا 5 تا امپراتوری در دوران مدرن ژاپن رو به چش دیده. تو سال 2021 هم قرار بود مشغله المپیک رو حمل کنه که به خاطر کرونا کنسل شد. یه سال بعدش هم مرد و آرزو به دل موند. شوهر تاناگا یه مغازه شیرینی پزی داشته و تا سن 103 سالگی تو مغازه کار میکرد. اصلا دوست نداشته بمیره. فکر کنم تاناگا 2 بار فقط از سرطان جون سالم در برد. پسرش هم یک کتاب در رابطه با مادرش نوشته بوده و به اسم اوقات خوب و بد 107 سالگی. سارا کانی 118 سال، یکی دیگه از ابر 100 ساله‌های جهان از آمریکا. یه دختر داشته به اسم کاترین که اونم تو سن 101 سالگی مرده. شوهرش هم تو سن 86 سالگی مرده. علت مرگ سارا طبیعی بوده و هیچ بیماری خاصی هم نداشته. ویولت براون 117 ساله، اهل جامائیکا. ویولت در زمان مرگش پیرترین انسان جامائیکا در کل تاریخ جامائیکا بوده و در جهان. اولین بچه ویولت 4 روز بعد از اینکه مادرش پیرترین انسان جهان شناخته شده مرده. 5 سال رکورد پیرترین فرد جهان رو داشته ویولت. دوستان این لیستی که براتون تهیه کردم این لیست ثبت شده ثبت اسناد جهانیه. حالا شاید هم کسایی باشن که سنشون بیشتر بوده یا اینا، ولی این لیست ثبت شده آمار جهانه.